از سردی افسرده و بیجان بود، در فکر آن سیمین بر خشکه، از فکر و جان خود بودم غافل، می‌کوشیدم بهرش ز جان و دل، می‌بردمش با خود سوی منزل، گیسویش از باد و باران گشته آشفته در مویش، گویی مروارید غلطان خفته، طی شد راه دشوار آخر بر من